بعد از ظهر اون روز 5 اکتبر 2011 یک پیغام برای تمام کارمندان اپل ارسال شد. استیو جابز، هم بنیانگذار اپل، در 56 سالگی درگذشت. سلام، قانونی هستم. در ادامه بررسی کتاب افتر استیو رسیدیم به سال 1996، جایی که استیو جابز به اپل برگشت. استیو جابز شروع کرد به کاهش خطوط تولید، سیستم عامل نکست رو پایه و اساس OS X قرار داد توی اپل و توسعه آیمک رو که یک کامپیوتر رومیزی بسیار فنسی و جذاب بود رو شروع کرد. کلاً استیو جابز شروع کرد به اینکه اپل رو از سمت تولید کامپیوتر صرف ببره سمت تولید تجهیزات الکترونیکی، تجهیزاتی که مردم توی روزمره ازش خیلی استفاده کنن. به خاطر همین سال 2001 آیپاد رو با شعار 1000 آهنگ 99 سنتی در جیب شما رونمایی کرد. بعد از اون آیفون تمام تاچ رو در سال 2007 و در سال 2010 آیپد رو که برای خودش انقلابی در صنعت تبلت بود. کلاً استیو جابز نمیذاشت موانع تولید و محدودیت‌هایی که توی تولیده جلوی ایده‌هاش رو بگیره. کم کم دیگه خیلی محبوب شده بود، جوری که خیلیا لوگوی اپل و شعارهای اپل رو روی بدنشون تتو می‌کردن. خب اون تیپ خاص استیو جابز هم که دیگه خیلی ترند شده بود، یقه اسکی مشکی، شلوار لیوایز 501 و کتونیای نیو بالانس. کتاب اینجا برمیگرده به رونمایی سال 2011، جایی که تیم کوک میخواست برای اولین بار آیفون 4S رو رونمایی کنه. همه با اینکه استیو جابز اصلا توی تمرینات حضور نداشته بود، امیدوار بودن که بتونه تو این ایونت حاضر بشه. به خاطر همین حتی صندلیش رو رزرو کرده بودن و چشم انتظار بودن. تیم کوک رونمایی رو شروع کرد. با یک پیراهن تمام دکمه روی صحنه ظاهر شد و چند تا شوخی ریز انجام داد که کسی زیاد خوشش نیامد. اما کم کم اعتماد به نفسش رو به دست آورد و از اپل گفت 14 سال کار کردن توی اون شرکت و حالا که مدیر عامله. این ایونت همزمان شده بود با بازگشایی چند تا اپل استور توی چین که شعبه شانگهای رکورد 100,000 بازدید رو توی هفته اول زده بود. لس آنجلس این عدد رو توی 1 ماه تونسته بود بهش برسه. تیم کوک رونمایی رو انجام داد و اون رونمایی آیفون 4S تموم شد. بعد از اون سهام اپل 5% کاهش پیدا کرد، چون تیم کوک نتونسته بود اونقدر جذاب اون رونمایی رو برگزار کنه و نتونسته بود اون روزنامه‌نگارا و متخصصین رو متقاعد کنه. همین موقع بود که همسر استیو جابز به تمام مدیران ارشد اپل پیغام فرستاد که برن خونه استیو جابز. همه امیدوار بودن که بیشتر در مورد ناراحتی استیو جابز از رونمایی باشه. نمیخواستن طور دیگه ای فکر بکنن. همه منتظر بودن که شاید استیو جابز ناراحت و عصبانی رو ببینن و گلایه در مورد نحوه رونمایی. موقع که رسیدن اونجا، جانی آیو رفته بود و همسر استیو جابز گفتش که استیو میخواد تک تک شما رو جداگونه ببینه. هیچ توبیخی در کار نبود و گویا قرار بود خداحافظی با مدیران اپل انجام بشه. بعد از ظهر اون روز 5 اکتبر 2011 یک پیغام برای تمام کارمندان اپل ارسال شد. استیو جابز، هم بنیانگذار اپل، در 56 سالگی درگذشت. برای اولین بار در تاریخ بود که این پیغام روی همون دستگاهی که یک نفر خودش درست کرده برای همه ارسال میشه و به نوع خودش این خیلی جالب بود. خیلی‌ها تو جلسه بودن، بعضیا در پرواز بودن. جانی آیو تو حیاط خونه استیو جابز نشسته بود و تیم کوک هم بهش اضافه شد و ساعتها کنار همدیگه تو سکوت نشستن. جانی آیو تقریباً بی‌حس شده بود و به آخرین جمله‌ای که استیو جابز بهش گفته بود فکر می‌کرد. دلم برای گپ و گفتامون تنگ میشه.
مرگ استیو جابز چه پیامدهایی برای اپل و دنیا خواهد داشت؟ خیلی ها این اعتبار رو به استیو جابز میدادن که تونسته باغ‌های میوه سانفرانسیسکو رو تبدیل کنه به مرکز نوآوری جهان. استیو جابز نه مهندس نرم افزار بود، نه مهندس سخت افزار. اما تونسته بود با اون نوع سبک مدیریتی کاریزماتیکی که داشت، استعدادهای خیلی خوبی رو توی اپل کنار هم دیگه جمع بکنه و تونسته بود همچین محصول بی‌نظیری رو تولید بکنه. حتی با اینکه خیلی وقتا خوش اخلاق نبود، اما به خاطر اینکه میتونست از اون استعدادها بهترین استفاده رو بکنه و آدما کنارش رشد میکردن و ریسکای بسیار بزرگی رو قبول میکردن، تمام اطرافیانش بهش وفادار میموندن. حالا اپل یک مدیر نابغه و بی‌نظیری رو از دست داده و دنیا هم یک انسان بسیار خاص رو. تیم کوک یه ایمیل برای تمام کارکنان اپل فرستاد و تأکید کرد که ما همون راهی که استیو جابز با تمام اشتیاق و ذوق و شوق شروع کرده همون رو ادامه میدیم و مطمئن باشید اپل تغییر نخواهد کرد.